کفش کودکی را آب برد. کودک روی ساحل نوشت دریای دوست. آن طرفتر ماهیگیری که سیر خوبی داشت روی ماسه های دریا نوشت دریای مهربان. جوانی غرق آب شد. مادرش نوشت دریای خاطر. پیرمردی مرواریدی را صید کرد روی ساحل نوشت دریای بخشنده. موجی آمد و نوشته ها را شست و آرام بود و قضاوت دیگران اعتنا نکرد. اگر می‌خواهی دریا باشی و آنچه گذشت و آنچه نشد و آنچه شکست حسرت نکن. زیرا زندگی اگر آسان بود